بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سيدنا و نبینا بالقاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين المعصومين المطهرين سيما بقية الله في الأراضين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. خیلی خوش آمدید برادران عزیز، خواهران عزیز، مردم سرافراز قم، فضلای محترم حوزه برجسته قم. حقیقتاً جمع شما، دیدار شما، روز شما مایه امید، مایه نشاط، مایه حرکت و درس آموز است در همه این سالهای متمادی. فرصت روز 19 دی تنها تجلیل و تکریم و تمجید از مردم قم نیست، اگرچه این حقاً جا داره. واقعاً باید از مردم قم، از جوانهای قم که این حرکت عظیم رو به راه انداختند، این نقطه عطف تاریخی رو به وجود آوردند که هرگز فراموش نخواهد شد، باید تمجید کرد، در این شکی نیست. قم همون جایی است که سرچشمه ای شد برای یک شط جوشان حرکت و مقدمه ای شد برای اون دریای متلاطم انقلاب. کار کوچکی نیست. قم شهر انقلاب است، مرکز انقلاب است، مادر انقلاب است. البته من این را همینجا در پرانتز عرض کنم، انگیزه هایی وجود دارد برای اینکه فضای انقلابی قم رو تغییر بدن، روحیه انقلابی قم و روحیه دینی قم رو کمرنگ کنند. انگیزه هایی وجود داره. از کید دشمن در همه جنبه ها و جوانب نباید غافل شد. از جنبه اقتصادی که کید و مکر و دشمنی می کند، نباید از کید و مکر و دشمنی او در جنبه فرهنگی غافل شد. مشغولن، انگیزه هایی دارن، عواملی رو میفرستن، باید به این توجه کرد. بزرگان قم، جوانان قم باید نگذارن دستهای خائن قم رو از مرکزیت انقلاب، از کانون انقلاب بودن بیرون بیارن و کمرنگ کنن این معانی رو در او. به هر حال قم اون سرچشمه اصلی است و حوزه قم اون پشتوانه معنوی است برای این حرکتی که دنیا رو تغییر داد، دنیا رو تکان داد
و همچنان این حرکت ادامه دارد و هنوز در آغاز راهیم. پس روز 19 دی برای تمجید و اجلال مردم قم روز مناسبی است، فرصت مناسبی است، اما فقط این نیست. 19 دی درس دارد، درس‌هایی دارد برای امروز ما. من حالا یک بخش کوتاه از اونچه که به نظر میرسد در دل این حرکت میتوان مطالعه کرد و تحقیق کرد و بررسی کرد رو عرض میکنم. جوانها توجه کنن، این حقایق رو به خصوص جوانهای ما بایستی مورد توجه قرار بدن، چون کار مال شما جوانهاست، آینده هم متعلق به شماست. در 10 دی ماه سال 56 رئیس جمهور آمریکا آمد در تهران و یک نطق قرایی کرد در تمجید اغراق آمیز و دروغین از محمد رضا. در این نطق قرا گفت ایران جزیره ثبات است. یعنی چه؟ یعنی خیال آمریکا از ایران وابسته و مسئولان نوکرمعاب ایران، خیال آمریکا آسوده است، اینجا جزیره ثبات. این مال 10 دی ماه، 10 روز نشده بود که قضیه قم اتفاق افتاد. 19 دی ماه مردم قم قیام کردند، حرکت کردند علیه اون رژیم ظالم و وابسته و فاسد، با جان خود، با تن خود به میدان آمدن. این دستگاه محاسباتی آمریکا و غرب اینه. اینو توجه کنید. غربی ها خودشون، آمریکایی ها خودشون میبالند به قدرت محاسباتی خودشون، به قدرت تحلیل خودشون، به آینده نگری خودشون. اینجا هم یه عده غرب زده، آمریکا زده، پوز قدرت محاسباتی آمریکا رو میدن. آمریکایی‌ها اینجور گفتن، فلان دانشمند آمریکایی، فلان مرکز پژوهشی آمریکایی اینجور گفته، اینجور دنیا رو شناخته، اینجور آینده رو تصویر کرده. قدرت محاسباتی آمریکا اینه. اینجا جزیره ثبات است. کمتر از 10 روز بعد معلوم می شود که جزیره ثبات یعنی چه. قیام قم، بعد قیام تبریز، بعد حرکت عظیم، بعد اون طوفان زیر و رو کننده انقلاب اسلامی و نابودی رژیم وابسته سرسپرده طاغوت و پهلوی. این قدرت محاسباتی، این توانایی محاسباتی تا امروز همون جوره. همین چندی پیش در همین نزدیکی یکی از دولتمردان آمریکایی در جمع یک مشت اوباش و تروریست گفت امیدوار است یا آرزو داره که جشن کریسمس 2019 را در تهران بگیره. جشن کریسمس 2019 همین چند روز پیش بود. این همون قدرت محاسباتی است. اینا همون آدمان، محاسبات اونها اقتضا میکنه که یک چنین امیدی داشته باشن.
مثل امید صدام حسین که یک هفته‌ای بیاد تهران، مثل امید مزدور دیگرشون منافقین که از کرمانشاه راه بیفتن مستقیم خودشونو برسونن تهران در ظرف 3 روز. اینا محاسباته. توانایی محاسبات دشمن اینه. بعضی از دولتمردان آمریکا وانمود میکنن دیوانند. من البته اینو قبول ندارم، اما حقیقتاً احمقهای درجه 1. قیام مردم قم صفبندی 2 دستگاه محاسباتی، صفبندی 2 نظام معرفتی، صفبندی 2 الگوی تحلیلی رو در مقابل یکدیگر نشان داد. یکی نظام معرفتی لیبرال دموکراسی دروغین پای در گل غربی، یکی نظام معرفتی توحیدی اسلامی. تقابل 2 دستگاه پیشبینی و تقویم و محاسباتی رو نشان داد. اون دستگاه محاسباتی آمریکا که ایران رو اونجور میبینه، اون محاسبات اول کار آمریکایی ها که سنای آمریکا در اولین ماه‌های پیروزی انقلاب ایران رو تحریم کرد و بنا رو بر این گذاشتن که ایران تا 5 ماه دیگه 6 ماه دیگه انقلاب اسلامی از بین خواهد رفت. این محاسبات اوناست. این هم دستگاه محاسباتی نظام اسلامی که امام بزرگوار گفت صدای خرد شدن استخوان‌های مارکسیسم رو دارم میشنوم و 1 سال بعد 2 سال بعد همه دنیا صدای خرد شدن این استخوان‌ها رو شنیدند. مسئله اینه. غرب در مقابل یک چنین پدیده‌ای قرار گرفته است. پدیده انقلاب اسلامی یک طرف انبوهی از ابزارهای چشم پرکن مادی از نظامی و سیاسی و پولی و امثال اینها، یک طرف یک قدرت نوظهور معرفتی و تمدنی پرانگیزه، پرتحرک، آینده نگر، میدانه چه کار میخواد بکنه، میدانه چه کار باید بکنه و کجا میخواهد برود. اینا در مقابل هم قرار گرفتن. دشمنی نظام استکباری غرب و آمریکا با این پدیده نوظهور رو به رشد یک امر طبیعی است. تعجب نکنن. بعضی‌ها به نظر من خودشون رو به نفهمی میزنن، حالا شاید هم جور دیگه است. چرا شما پرون حرف رو زدید که آمریکا با شما دشمن بشه؟ خیال میکنن آمریکا به خاطر فلان فرمایش امام یا فلان حرف فلان مسئول که به آمریکا بدگویی کرده دشمنی آمریکا به خاطر اینه. این نیست قضیه. قضیه چیز دیگه است. قضیه از این عمیق‌تر است. 40 سال است که این قدرت جوان داره حرکت میکنه، داره روز به روز رشد میکند، پرورش پیدا میکند،
روز به روز تنومندتر دارد می شود، قدرتمندتر دارد می شود. اینا دارن می بینن جلو به چشمشون. با ظهور این قدرت معنوی نوظهور پرتلاش پرانگیزه، با ظهور این پدیده عجیب و معنوی که دنیا او رو نمیشناخت، قدرت ظاهری استکبار ترک خورد. در این 40 سال این ترک هی داره عمیق‌تر میشه. ثروتمندترین دولت‌های دنیا امروز مقروض‌ترین و گرفتارترین دولت‌های دنیاست. اینا شوخیه؟ اینا همون نکاتی است که جوانای ما باید روش متمرکز بشن. بحث صفبندی زبانی این مسئول و اون مسئول نیست، بحث هویت هاست، بحث حرکت هاست، بحث آرمان ها و آینده هاست. اونها البته ضربه خوردند در درجه اول برای اینکه لقمه چرب و نرم ایران از دستشون رفت. ایران که فلان کشور دورافتاده آفریقایی یا آمریکایی لاتینی یا غیره نیست. ایران قله موقعیت راهبردی جغرافیایی است در دنیا، مرکز بسیار مهم. هیچ نقطه جغرافیایی در غرب آسیا در این منطقه به اهمیت ایران وجود ندارد. کمتر سرزمینی به قدر ایران دارای ثروت‌های مادی و توانایی‌های گوناگون است. اینو خودشون اعتراف میکنن. همین چند روز قبل از این یه مؤسسه غربی برای اینکه به این حقیر بدگویی کنه یه چیزی گفته بود، اعتراف کرده بود که ایران 5مین کشور ثروتمند دنیاست. این حرفش درسته. ایران اینجوره، ما ظرفیت هامون فوق‌العاده است. این لقمه چرب و نرم رو از دست دادن. عصبانیت اول به خاطر این بود و این البته همچنان ادامه داره. اما مسئله اصلی مسئله تقابل دو حرکت است، تقابل حق و باطل است. جاء الحق و ما یبدئ الباطل و ما یعید. الان این خواننده عزیز ما، این قاری محترم تلاوت کردن این آیه رو. حق وقتی که آمد باطل به خود میلرزه به طور طبیعی. اینها استکبارند، اینها استعمارند، اینها تنفسشون تغذیهشون با خون ملت هاست. حالا یه قدرتی پیدا شده است در دنیا که با این پدیده ظالمانه مخالفت میکنه، زیر بار اونها نمیره، تا اونجایی که بتوانه صدا رو به گوش ملت ها میرسانه. تا امروز هم موفق بوده. تو این 40 سال ما تا امروز موفق بودیم. شما ببینید تو کدام کشورها در بین ملت ها فریاد مرگ بر آمریکا بلند میشه. این سابقه نداشت. حرکت عظیم ملت ایران اینها رو میترسانه. قدرتمندان مادی ظالم زورگو رو میترسانه. کمپانی‌های بین المللی مکنده خون ملت ها رو میترسانه. میبینن که به پایان راه رسیدن. بله، حفره های معنوی در تمدن ها خیلی زود خودش رو نشان نمیده. غرب خب یک حرکتی کرد، حرکت صنعتی کرد، علم پیدا کرد، ثروت پیدا کرد، دنیا رو گرفت، هیاهو کرد. اما اون رخنه اصلی و اساسی، رخنه معنوی در درون او مثل موریانه کار خودش رو میکنه. منتها خب زود نشان نمیده. بعد از گاهی قرنها نشان میده خودش رو. حالا داره نشان میده.
الان داره نشان میده. شما اروپا رو نگاه کنید، آمریکا یه جور، اروپا یه جور، کشورهای تابع اونها یه جور. وقت در این دنیای اینچنانی اسلام، مردم سالاری اسلامی، حرکت اسلامی، تمدن اسلامی با استفاده از امکانات کنونی دنیا و ابزارهای موجود دنیا روز به روز داره رشد پیدا میکنه. این برای اونا ترساور است، رعب‌آور است، به طور طبیعی دشمنی میکنه. خب دو نکته در اینجا وجود داره. یک نکته همین مسئله علت دشمنی است. سهل انگاری نباید کرد، سهل اندیشی نباید کرد. علت دشمنی ماهیت و حقیقت این حرکت عظیم است. این علت دشمنی است. علت دشمنی شجاعت و فداکاری ملت ایرانه، وفاداری ملت ایرانه. اینا علت دشمنی است. علت دشمنی پایبندی جمهوری اسلامی به مبانی اصلی انقلاب است که این پایبندی تا امروز به طور کامل محفوظ مونده است. علت دشمنی این است. علت دشمنی این است که جمهوری اسلامی دارد نشان می‌دهد که یک تمدنی در حال رشد و بالندگی است که اگر به توفیق الهی و به کمک الهی به نتایج خودش برسد، بساط ظلم و استکبار و استعمار دولت‌های غربی برچیده خواهد شد. این علت دشمنی این هاست. ملت‌ها با ایران دشمنی ندارن، ملت‌های غربی هم دشمنی ندارن. حالا ممکنه تبلیغات بکنن ایران هراسی، اسلام هراسی، یه جور، یه جا اسلام هراسی، یه جا ایران هراسی، یه جا شیعه هراسی. از این کارا ممکنه بکنن، لکن اونجایی که حقیقت برای مردم روشن بشود، مردم نه فقط دشمنی ندارن با جمهوری اسلامی، بلکه این چنین حرکتی رو ملت‌ها میپسندن، ملت‌ها دوست می‌دارن، ملت‌ها از اون حمایت میکنند. اونی که دشمنه قدرتمندان ظالمند، فراعنه عالمند، فراعنه عالمند. همچنانی که فرعون در مقابل موسی دشمنی میکرد، میدانستم که موسی حق است، میدانست. قرآن تصریح دارد که میدانست که موسی حقه، اما دشمنی میکرد. خدای متعال به موسی و فرمود اننی لا تخافا اننی معکما اسمع و ارى. من با شما هستم، برید حرکتتون رو شروع کنید، ادامه بدید. بله، فرعون بر روی تخت قدرت و سلطنت نشسته است، رعب‌آور، ترسناکه، اما شما برید کار خودتون رو بکنید. اننی معکما اسمع و ارى. عیناً این خطاب امروز به ملت ایران هست. پس علت دشمنی اینه. نکته دوم این است که نتیجه این دشمنی چیست؟ نتیجه این دشمنی این است که هر کس خدا با اوست، او پیروز است. چون قدرت متعلق به ذات مقدس پروردگار است. ما با خدا باشیم، در راه خدا باشیم، پیروزی قطعی 100%، هیچ تردید درش نیست. یه جاهای ما کوتاهی کردیم، خب پیروزی به دست نیاوردیم. این بر اثر کوتاهی ماست، بر اثر بد عمل کردن ماست. اون جایی که ما درست عمل کنیم، درست حرکت بکنیم، مسئولان ما یک جور، مردم ما یک جور، حرکت درستی باشه، اونجا بلا شک خدای متعال کمک میکنه. ولی ینصرن الله من ینصره. تردیدی در اینجا نیست.
خب 40 سال گذشته است. 40 سال زمان زیادی نیست. برای عمر تمدن‌ها 40 سالگی آغاز بلوغ و حرکت فکری است. 40 سالگی دوران پیری نیست، دوران شکوفایی است و این شکوفایی انشاءالله وجود خواهد داشت. زمینه های این شکوفایی رو انسان داره مشاهده میکنه. امروز به حمدالله ایمان دینی در کشور ما خوبه، عزم راسخ در بین ملت ما خوبه، حضور و آمادگی در میان مردم خوبه، جوانان با ایمان و دارای عزم راسخ کم نیستند، زیادند. بنده میشناسم، البته همه را هم نمیشناسم، اما هزاران جوان در اطراف و اکناف کشور مشغول کارهای عمیق، کارهای فکری، جوانان دانشمند، جوانان با عزم راسخ مشغول ساختن، مشغول تولید کردن، مشغول ابتکار و نوآوری هستند در سرتاسر کشور. اینها آینده سازند. ایمانشون خوب، قوی، توکلشون بالا، اعتمادشون به خدا زیاد، امیدشون به آینده درخشان. اینا هستن در بین مردم، کم نیستن. من حالا هزاران نفر گفتم، یعنی دایره ارتباط و معرفت خودم رو گفتم، اما 10 برابر اینند، زیادن. جوانهای ما آمادن، بصیرتشون خوب. اساس همه اینها هم لطف و فیض پروردگاره. خداوند متعال اگر اراده نکرده بود که این کار پیش برود، این مقدمات رو فراهم نمی کرد. امام بزرگوار در یک برهه‌ای، جزئیات یادم نیست متاسفانه، از اینکه یک کاری به سهولت انجام گرفته است استنتاج کرده بودند که خدای متعال میخواد این کار انجام بگیره. اذا اراد الله شیئا هیأ اسبابه. مقدمات کار که فراهم میشه پیداست خدای متعال اراده فرموده است این کار انجام بگیره. مقدمات کار ایجاد انقلاب است، تشکیل جمهوری اسلامی است، تشکیل نظام اسلامی است. اینا مقدمات کار است برای ایجاد اون تمدن اسلامی متناسب با این زمان و با این قرن. اینا مقدماتی است که خدای متعال فراهم کرده است، باید به اونجا برسیم و انشاءالله خواهیم رسید. خب 2 خطاب من دارم. یک خطاب به مسئولان و دولتمردان و اینها، یک خطاب به مردم عزیزمون. به دولتمردان عرض میکنم اولا قدر موقعیت‌های خودتون رو بدانید. اینی که شما در فلان مسئولیت مشغولید، این نعمت بزرگ خداست. انسان بتوانه مسئولیت داشته باشه و کار کنه برای یک چنین اهدافی، برای یک چنین ملتی، برای یک چنین کشوری، این نعمت بزرگ پروردگار است. قدر این رو باید بدانن، شاکر باشن. ثانیاً هم به لوازم این نعمت بزرگ عمل بکنند، مراقبت بکنند، گرایش به رفتار غلط، گرایش به اشرافیگری، گرایش به اسراف، گرایش به اون چیزی که در بین دولتمردان طاغوتی رایج است، گرایش به اینها پیدا نشه. این وظیفه دولتمردان ماست. راه اسلام از حکومت اسلامی. ما مثل امیرالمومنین نمیتونیم عمل کنیم، اما میتوانیم اون رو یک مسیری بشناسیم و بدانیم که به اون طرف میشود حرکت کرد.
در سایه اون راه باید حرکت بکنیم. شجاعت اونها و عقلانیت اونها، این هم یه وظیفه دیگر مسئولینه، هم شجاع باشن در مقابل توپ و تشر این و اون پس نزنن، اونجوری که صحیح است، اونجوری که باید انجام بدهن، در مقابل یاوه‌گویی‌های این دولتمردان آمریکایی و اروپایی و دیگران اون رو از دست ندن. میبینید که چه بی ربط حرف میزنن، مثل حرفاشون گاهی مثل دلقک است. واقعا طرف دولتمرد آمریکایی میاد میگه ایران میخواد ما رو حالا مثلا تو دنیا هو کنه، میگه ایران حقوق بشر را از عربستان سعودی یاد بگیره. خب این به این آدم غیر از چی میشه گفت؟ غیر از دلقک حرف دیگه میشود زد؟ عنوان دیگری میشود داد؟ خب این حرف این آدم و اینجور آدما نه تهدیدشون، نه وعدهشون، نه قولشون، نه امضاشون اعتبار نداره. اعتنا به اینها نباید کرد. شجاعانه در طریق صحیح باید حرکت کرد و عقلانیت. با احساسات نمی شود حرکت کرد. اداره یک کشور با احساسات، صرف احساسات امکان پذیر نیست. احساسات خیلی لازم است، اما در مقام پشتیبانی عقلانیت. راه رو با عقلانیت انتخاب بکنیم، با انگیزه و احساسات پیش بریم. یک وظیفه دیگری که مسئولین ما باید بهش توجه داشته باشند، قدردانی از ظرفیت‌های درونی و داخلی کشور و شناخت این ظرفیت هاست. بسیاری از این ظرفیت ها متوقف میماند وقتی ما اونها رو نشناسیم، کما که همینم اتفاقم افتاده است متاسفانه. خیلی از ظرفیت ها رو، از جمله ظرفیت همین جوانهای خوب را، گره هایی در کار برخی از مسئولان در بخشی از تشکیلات عظیم دولتی و حکومتی وجود دارد که این جوانها می توانند این گره ها رو باز کنند، هم با سرانگشت اندیشه جوانانه تابناکشون، هم با سرانگشت کار عملیشون می توانند این گره ها رو باز کنند. قدر جوانها رو بدانند، به جوانها مراجعه کنند، از نظرات اونها استفاده کنند. هر جا استفاده کردیم، غالب جاهایی که استفاده کردیم از نظرات اونها بهره مند شدیم، به موفقیت دست پیدا کردیم. قدر جوانها رو بدانند، قدر بلند پروازی های جوانها رو هم بدانند. جوانها بلند پروازن، ایرادی نداره. همین بلند پروازی هاست که یک ملت رو جلو میبره از توقف. از هیاهوی غربی ها هم بیمی به دلشون راه ندن. به مسئله معیشت مردم یک اهتمام ویژه مصروف کنن. این مهمترین کار امروز، اولویت اینه، چون دشمن روی این متمرکز است. معیشت طبقات ضعیف، مشکلاتی که برای طبقات ضعیف در امر معیشت پیش میاد، این جزو اساسی ترین کارهاست برای مسئولان کشور، مسئولان دولتی، عمدتاً مسئولان دولتی. این مهمترین کارهاست. ممکنه منابع داخلی کم باشد، اما انسان مشاهده میکنه که در درون کشور افرادی هستند، جریاناتی هستند که این منابع را ظالمانه میبلعند. این دلال بازی ها، این انحصار طلبی هایی که در زمینه مسائل مادی در تجارت و غیره وجود دارد،
اینا مانع پیشرفت کشوره. ما هی تأکید میکنیم به تولید داخلی، فلان دلال واردات چی، چون برخلاف منافعشه میره از طرق مختلف کارشکنی میکنه، ازا میبینه به نتیجه نمیرسد. رسیدگی به معیشت مردم فقط این نیست که ما پول پخش کنیم. نگاه کردن به این بخش های مضر و خطرناک و جلوگیری از آنها، اینا جزو مسائل مهم. ما اینو به مسئولین کشور با خصوصیات، با جزئیات گاهی در مجالس کاری تذکر دادیم، تأکید کردیم، بازم تأکید میکنیم. اینها را حرفایی است که ما با مسئولین داریم. با مردم عزیز اولا به مسئولان باید کمک کنند، همه باید کمک کنند. اگر چنانچه بحث تقویت تولید داخلی و محصول داخلی می شود، یک بخش مهمیش مربوط به مردم است. تولید کننده محصول داخلی، مصرف کننده محصول داخلی، فروشنده و دکانداری که محصول داخلی رو میفروشه، اینا همه میتوانند اثرگذار باشن. کیفیت تولید، نحوه توزیع، اینا چیزهای مهمی است. تولید داخلی، خب ما امسال رو سال تولید کالای ایرانی، تأکید بر روی کالای ایرانی اعلام کردیم. حالا آخر سال است. چقدر در این زمینه البته کارهایی شده، ما چقدر پیش رفتیم، باید پیش بریم در این زمینه ها. مردم میتوانند در این باره کمک کنند، در کارهای خیر میتوانند همکاری کنند. از جمله کارهایی که مردم میتوانند به بهترین وجهی در خدمت به کشور انجام بدن، حضور در صحنه‌های انقلاب است. از جمله کارهایی که مردم میتوانند انجام بدن، مواجهه و مقابله با شایعه سازی دشمنه. امروز یکی از شگردهای فعال دشمن شایعه سازی است. مردم رو مضطرب کنن، مردم رو با هم مخالفت کنن، علیه این و اون تهمت بزنن، مردم رو به جان یکدیگر بیاندازن که البته چنین اتفاقی نمیافتد به توفیق الهی، اما اونا قصدشون اینه. مردم باید هوشیار باشن، متوجه باشن. مردم رو به مواجهه با انقلاب، با نظام دعوت میکنن با کمال وقاحت. این مردمی که نظام متکی به اونهاست، اگه مردم پشتوانه نظام، پشتیبان نظام نبودن، این ماجرای به این اهمیت پیش نمی آمد، پیش نمی رفت. انقدر وقیحن که همین مردم رو وادار میکنن، یعنی تشویق میکنن، تحریک میکنن به مواجهه با نظام. مردم در مقابل این تبلیغات ایستادگی کنن، علیه این تبلیغات حرکت کنن. جوانها امروز در فضای مجازی فعالند. فضای مجازی میتواند ابزاری باشد برای زدن توی دهن دشمنان. اما در مورد تحریم ها، خب تحریم فشارهای رو به یک ملتی، به یک کشوری وارد می کند. تحریم هم که علیه ملت ایران راه انداختن، خود آمریکایی ها با خوشحالی میگن در تاریخ سابقه نداره. بله، در تاریخ سابقه نداره و انشالله شکستی هم که آمریکایی ها در این قضیه میخورن در تاریخ بی سابقه خواهد بود.
می توانیم کاری کنیم، ملت، دولت، مسئولین همه می توانند کاری کنند که این تحریم ها 100% به نفع کشور تمام بشه. همچنانی که ما در دوران جنگ تحریم بودیم، سلاح انفرادی هم به ما نمیفروختند. یه وقتی گفتیم سیم خاردار هم به ما نمیفروختند. همین محرومیت ها موجب شد استعدادهای داخلی به کار بیفته، از لحاظ وضعیت دفاعی به امروز برسیم که امروز در منطقه در سطح اولیم، از همه جلوتریم به توفیق الهی. این به برکت تحریم بود. والا اگر چنانچه از روز اول هرچی لازم داشتیم میرفتیم میخریدیم، به ما میدادن، پولامونو میگرفتن، به فکر نمی افتادیم که خودمون درست کنیم، به اینجا نمی رسیدیم. در همه قضایا همین جوره. جوانهای ما به من میگن و این رو ثابت هم میکنن، فقط صرف ادعا هم نیست، میگن ما هیچ وسیله‌ای که کشور به اون نیاز داره از قطعه و غیر قطعه وجود ندارد که ما نتونیم بسازیم. همه چی رو میتونیم بسازیم. راستم میگم. امتحان هم کردیم در مواردی، دیدیم همین جوریست که میگم. ما یه چنین ظرفیت انسانی داریم. بایستی ما کاری کنیم که این تحریم وسیله‌ای بشود برای شکوفایی، وسیله‌ای بشود برای رسیدن به قله ابتکار و کار در کشور. از محصول دیگران خودمون رو بی‌نیاز کنیم، دیگران رو محتاج محصول خودمون بکنیم. این کاری است که میتوانه انجام بگیره. ما به توفیق الهی از این مسائل مربوط به تحریم و مشکلات، البته مشکلاتی به وجود میاره، مشکلاتی هست، الان هم وجود داره. این مشکلات مال اول کار است. اگر دولت و ملت مقاومت کنند، هوشیاری به خرج بدن، کار و تلاش کنند، دامن همت به کمر بزنند، مطمئناً از این مرحله ما با پیروزی عبور خواهیم کرد، همچنانی که در جنگ تحمیلی با پیروزی عبور کردیم. صدام به خاک سیاه نشست و به درک اسفل رفت و جمهوری اسلامی شکوفاتر شد. دشمنان ما، اونایی که در آمریکا و در اروپا و در غرب علیه ما اقدام میکنند، اونها هم به درک اسفل خواهند رفت و جمهوری اسلامی انشاءالله باقی خواهد ماند. رحمت خدا بر روح مطهر امام بزرگوارمان که این راه رو او در مقابل ما باز کرد. نصایح امام، وصایای امام رو فراموش نکنیم. رحمت خدا بر روان پاک او باد و رحمت خدا بر روح مطهر شهدای عزیز ما که در این راه جانفشانی کردند و رحمت خدا بر کسانی که در این راه مجاهدت کردند تا امروز و رحمت خدا بر شما مردم عزیز قم. سلام بنده رو به بقیه برادران و خواهران قمی هم برسونید و السلام علیکم و رحمت الله.